امام صادق علیه السلام فرمود ما من امرأة تسقی زوجها شربة من ماء، زنی نیست که یه ظرف آب دست شوهرش بده. ظرف آب از باب مثال که نشانه اینه که من حواسم به تو هست. الا و کان خیرا لها من عبادت سنة صیام نهارها قیام لیلها، از عبادت یک سال که روزاش روزه باشه شباش شب زنده دار باشه براش بهتر. یه ظرف آب دست همسرش داد. نقطه مقابلش هم برعکسش هم هست. امیرالمومنین داشت عدس پاک میکرد تو خونه، حضرت زهرا داشت کار میکرد. پیغمبر وارد شد، وقتی دید خیلی خوشحال شد. پیغمبر فرمود یا ابوالحسن، مردی اگر یک ساعت در خدمت خانواده باشه براش از یک سال عبادتی که روزاش روزه شبهاش شب زنده دار باشه براش بهتر. بعد فرمود علی جان اگه کسی خدمت بکنه به خانوادهش، خدمت العیال کفارة للکبائر، کفاره و جبران گناههای کبیره است و یطفی غضب الرب، و غضب پروردگار عالم رو مینشون.